اگه یه نگاه سطحی به اطرافیان خودتون بندازید میبینید تعداد افرادی که به فشار خون بالا مبتلا هستن چندان کم نیست و هرچه سن بالا میره بر شیوع این بیماری اضافه میشه، به طوری که در میان افراد مسن گاهی تا حدود 25% دچار فشار خون بالا هست. این فشار خونهای بالا علاوه بر اینکه میتونه علائم حادی نظیر سردرد، درد قفسه سینه ایجاد کنه، در بلند مدت میتونه عملکرد بسیاری از دستگاه‌های بدن نظیر قلب، کلیه‌ها و حتی چشم رو تخریب کنه و بنابراین به بروز آسیب‌های جبران ناپذیر منجر میشه. با توجه به شیوع بسیار بالای این بیماری و نیز با توجه به علائم حاصل از اون و اهمیت عوارض طولانی مدت حاصل از اون، خیلی مهمه که همه افراد با نحوه اندازه‌گیری فشار خون در منزل آشنا باشه. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. توی این ویدیو میخوام درباره اصول درست سنجش فشار خون صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببین. کسانی که خیلی وقت فشار خون بالا دارند و یا کسانی که شک دارن فشار بالا دارن یا نه، بهشون توصیه شده که اصول درست سنجش فشار رو در منزل یاد بگیرن و همیشه فشارشون رو در منزل بگیرن، چون استرس کمتری دارن و اون عدد فشار خون به طور واقعی تری برای شما ثبت میشه. اما غیر از موردی که اشاره کردم، سنجش فشار خون در منزل مزایای دیگه هم داره. یکیش اینه که میتونید چگونگی درمان خودتون رو پیگیری کنید. از اونجایی که فشار خون بالا هیچ علامتی نداره، تنها از طریق اندازه‌گیری منظم فشار خون میتونید از مؤثر بودن داروها یا تغییر سبک زندگی مطمئن بشید و تشویق میشید که بهتر بیماریتون رو کنترل کنید. وقتی شما خودتون ابتکار عمل رو به دست بگیرید و فشارتون رو اندازه بگیرید، این احساس مسئولیت شما رو وادار میکنه تا کاری کنید سایر عوامل منفی هم برطرف بشه و انگیزه شما برای خوردن غذاهای سالمتر بیشتر میشه و میزان فعالیت خودتون رو افزایش میدید و داروهای خودتون رو به طور صحیح مصرف میکنید و استرس کمتری خواهید داشت. رفتن به مطب پزشک در برخی افراد به راحتی موجب ایجاد فشار روانی و استرس شده و فشار خون اونها رو افزایش میده. اندازه‌گیری فشار در منزل نشون میده که آیا شما واقعا فشار خون بالا دارید یا تنها به یک فشار خون ناشی از استرس مبتلا هستید و هزینه ویزیت هم پرداخت نمی کنید و پولشو پس انداز می‌کنید. این قضیه سنجش فشار خون در منزل به خصوص وقتی به درد میخوره که به تازگی مصرف دارو شروع کردین یا پزشکتون به تازگی داروی شما رو تنظیم کرد. در این موارد اندازه‌گیری مکرر فشار موجب اطمینان خاطر شما از کنترل بهتر میشه. اما وقتی دستگاه فشار خون خریدید، در مراجعه بعدی به مطب پزشک اون رو همراه خودتون ببرید و از پزشکتون یا یکی از کارکنان درمانی مطب بخواید که چگونگی استفاده از صحیح از اون رو به شما نشون بده و شما رو از سالم بودن دستگاه مطمئن کنه. در بعضی از مراکز خدمات بهداشتی کلاس‌هایی برای آموزش چگونگی اندازه‌گیری فشار خون راه اندازی شد. در طول شبانه روز چه ساعتی فشار خون بگیریم بهتره؟ در طول روز میزان فشار خون هر شخصی تغییر میکنه. صبح‌ها میزان فشار خون بالاتره و شب‌ها پایین‌تره. بهترین زمان پایان عصر یا زمان خوابیدن. درست‌ترین حالت برای اندازه‌گیری فشار خون حالت دراز کشیده است و بعد حالت نشسته راحت. فردی که حداقل 10 تا 15 دقیقه در حالت دراز کشیده قرار گرفته و هیچ استرسی در این مدت به اون وارد نشده و زمانش هم آخر شب و هنگام خوابه، بهترین شرایط برای سنجش فشار برای این فرد ایجاد شد. زمانی که میخواید فشار خون خودتون رو اندازه‌گیری کنید، حتما توجه داشته باشید که باید در آرامش کامل به سر ببرید و اضطراب و نگرانی نداشته باشید و آرام در جایی به حالت درازکش یا به حالت نشسته باشید
و از 1-2 ساعت قبل سیگار نکشیده باشین و طی چند دقیقه قبل هم از پله ها بالا نرفته باشین و ورزش نکرده باشین و در ضمن از اندازه‌گیری های مکرر و پشت سر هم فشار خون هم خودداری کنید. از 2 ساعت قبل از سنجش فشار خون نوشیدنی های کافئین دار مثل چای و قهوه مصرف نکرده باشین. قطره فنل افرین مصرف نکرده باشین. همونطور که گفتم محیط باید آروم باشه، تکیه بدین، استرس و اضطراب نداشته باشین، دستشویی رفته باشین و مثانه خالی باشه. اما اینکه از دست راست بگیریم یا از دست چپ، اولین ویزیت و اولین سنجش فشار خون باید از هر دو دست باشه. ممکنه بین دو بازو اختلاف فشار وجود داشته باشه که تا 10 میلیمتر طبیعی هست. حالا که اندازه فشار دو بازو مشخص شد، فشار اون بازوی ملاک هست که بالاتره و اگه میخواین فشار خونتون رو به طور مرتب اندازه‌گیری و کنترل کنید و سپس نتایج حاصل از اون رو با هم مقایسه کنید، مثلا برای کنترل اثر بخش بودن درمان بهتره همیشه فشار خون خودتون رو فقط از یک دست بگیرید. همونطور که گفته شد حدود 10 میلیمتر جیوه تفاوت بین فشار خون دو بازو قابل قبوله. اگر این اختلاف بیش از 10 میلیمتر جیوه شد، بهتره با پزشکتون مطرح کنید، چون ممکنه بیماری‌های عروقی و قلبی وجود داشته باشه. ولی اگه بین دو بازو تفاوت وجود نداره و شما راست دست هستین، از دست چپ همیشه برای سنجش فشار استفاده کنید. اگه اختلاف فشار دو دست بیش از 15 میلیمتر جیوه هست و بیمار فشار خون هم داره، حتما فشار یکی از پاها هم باید سنجش بشه که با همون دستگاهی که برای دست فشار خون گرفتیم برای پا نمیشه و دستگاه خاص خودشو داره. در این موارد کاف اون فشار سنج روی ساق پای فرد بسته میشه. اگه دفعه اولی هست که از یه فشار سنج استفاده میکنید، دقت کنید اگه اندازه کاف فشار سنج کوچکتر یا بزرگتر از اندازه بازوی شما باشه، میتونه فشار خون شما رو بالاتر یا پایین تر از اون مقداری که هست نشون بده. در حالت طبیعی کاف فشار سنج باید 1.5 دور بازوی شما بچرخه. با این حساب از کاف فشارسنج بزرگسالان برای بچه ها و برعکس نمیشه استفاده کرد. تو این ویدیو من نمیخوام روش درست فشار خون گرفتن با فشارسنج عقربه‌ای رو آموزش بدم. این کار به ویدیوی جداگانه‌ای احتیاج داره که بعداً حتما درباره‌اش ویدیو تهیه میکنم و به طور عملی آموزش میدم. اگه فشار خون شما بیش از حد بالا بود، نگران و دستپاچه نشید. چند دقیقه استراحت کنید، خونسردی خودتون رو حفظ کنید و بعد از 5 تا 10 دقیقه دوباره از همون دست فشار خون خودتون رو اندازه بگیرید. اضطراب و نگرانی مسلما وضعیت شما رو بدتر میکنه. در صورتی که باز هم فشار خون شما بالا بود، ضمن حفظ آرامش و خونسردی با پزشک خودتون تماس بگیرید و یا در صورتی که امکان آن وجود نداره به یک مرکز پزشکی نزدیک منزلتون مراجعه کنید، مثلا اورژانس یک بیمارستان. از اونجا که در موارد نادر دستگاه‌های دیجیتالی و خودکار فشار خون رو اشتباه محاسبه میکنن، همیشه ترجیح داده میشه که از فشارسنج عقربه‌ای یا جیوه‌ای استفاده بشه و استفاده از دستگاه‌های دیجیتالی تنها برای بیمارانی توصیه میشه که توانایی استفاده از این وسایل استاندارد رو نداره. انواع مختلفی از دستگاه‌های دیجیتالی وجود دارن. بعضیاشون بر روی بازوی فرد بسته میشن، بعضیاشون روی مچ دست هستن و بعضیا حتی از روی انگشت بیمار فشار بیمار تعیین میکنن که خیلی این مورد آخری قابل اعتماد نیست. در ضمن با توجه به اینکه دستگاه‌های دیجیتالی و اتوماتیک در بعضی از موارد از تنظیم خارج میشن، بهتره هر چند وقت یک بار اونها رو کنترل کنیم. به این منظور فشار خون فرد باید هر چند وقت یک بار به وسیله ابزارهای دستی استاندارد سنجش بشه و سپس بعد از گذشت چند دقیقه فشار خون از همون دست توسط دستگاه اتوماتیک کنترل میشه. در صورتی که بین نتایج
تناقض وجود داشته باشه باید با شرکت تولید کننده تماس گرفته بشه تا در جهت رفع اشکال دستگاه اقدامات لازم رو انجام بده. در مورد این دستگاه هم باید توجه داشت که اندازه کاف دستگاه بسیار با اهمیته و نباید بیش از حد کوچیک یا بزرگ باشه. تنها تفاوت اینه که به جای عقربه یا ستون جیوه فشار خون توسط مانیتور دستگاه اعلام میشه. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همه الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو